درود عزیزان. من یه پترن بسیار زیبا آوردم که فقط از دو رنج میتونید این بافت بسیار زیبا رو داشته باشید. این قسمت جلوی کار هست و این قسمت پشت کار. بافت ما تعداد دونه هایی که باید سر بندازید باید مضربی از 3 باشه، یعنی 3 تا 3 6 9 12 به همین ترتیب 3 تا میریم جلو. فقط پس از تکرار دو رج، یعنی من این دو رج رو که بافتم دوباره رج یک تکرار میشه. رج روی کار دونه حاشیه رو بر میدارم. اول ستای اول رو به این شکل میبافم، دوتای بعدی رو یکی میکنم و دو دور نخ روی میل میندازم، یعنی ژوته. حالا میام ستا یکی میکنم به این شکل، ستا یکی و دوباره دوتا ژوته. دوباره میام ستا یکی و دوتا ژوته، ستا یکی دوتا ژوته. به همین ترتیب ادامه میدم تا باز برسم به ستای آخر. پس هر تعداد دونه‌ای که روی میل دارید به این شکل میبافیم، ستا یکی دو دور نخ روی میل، به این شکل ستا یکی دو دور نخ. رسیدم به ستای آخر، این دوتا رو یکی میکنم و دونه حاشیه رو میبافم. فقط ستای اول و ستای آخر رو به این شکل میبافم. حالا رج پشت کار، دونه حاشیه رو بر میدارم، دونه اول دونمو به رو میبافم، میرسم به ژوته. این ژوته رو به زیر میبافم، حالا این ژوته رو به رو و این دونه اصلی من به رو میبافم. دوباره میرسم به دوتا ژوته، یه دونه به زیر، ژوته بعدی به رو و این دونه اصلیم به رو. دوباره یه دونه به زیر، یه دونه به رو ژوته و دونه اصلیم به رو. دوباره میرسم به ژوته، یه دونه به زیر، یه دونه به رو و دونه رو. به همین ترتیب ادامه میدم، یه دونه به زیر، یه دونه به رو، دونه اصلیم به رو، یه دونه به زیر، یه دونه به رو، دونه اصلی به رو. دوباره ژوته، یه دونه به زیر، حواستون باشه ژوته در نره و این هم که دونه حاشیه. و به این شکل بافت ما انجام میشه.